سلام دوستان، امروز اومدیم یه گشتی توی بازارچه مروی، یکی از قدیمی ترین بازارچه ها و کوچه های تهران بزنیم. با من همراه باشید. دوستان، این خیابون ناصر خسرو، دست چپ من همونطوری که میبینید کاخ گلستان و دست راست من کوچه یا بازارچه مروی هست. دوستان، تاریخچه این کوچه به دوران فتحعلی‌شاه برمیگرده و اکثر بناهای اون توسط خان مروی در اون زمان ساخته شد. این بازار به بازار عرب ها هم معروفه و دلیلش اینه که چند سال پیش ایرانیان مقیم عراق و سوریه به ایران و تهران مهاجرت میکنن و اینجا مستقر میشن و کم کم شروع به راه اندازی کسب و کار میکنن و الان هم اکثر مغازه‌دارای اینجا از عرب زبانهای عزیز هستند. به همین خاطر جلوه های فرهنگ و زبان عربی رو به خوبی میتونین تو این کوچه و اطرافش ببینید. معروف ترین فلافلی تهران سر همین کوچه قرار داره و وقتی وارد کوچه میشین بوی قهوه رو راحت میتونید استشمام کنید و همچنین شکلات های خارجی و وسایل آرایشی خارجی رو راحت اینجا میتونید پیدا بکنید. بازارچه مروی یک کوچه باریک و بلنده که دو طرفش مغازه میبینید و کفش هم سنگفرش شده است. به خاطر فضای خیلی قشنگی که داره اکثر گردشگرها برای پیاده روی به این کوچه میان. تو این کوچه دبیرستان معروف و قدیمی مروی رو میتونید ببینید که بعدها به حوزه علمیه مروی تبدیل شد. دوستان، برای اومدن به اینجا من ایستگاه مترو 15 خرداد پیاده شدم و با 10 دقیقه پیاده روی به خیابون ناصر خسرو رسیدم. البته میتونید از خود ایستگاه مترو 15 خرداد تا اینجا رو با کالسکه و یا ماشین های برقی بیان. بازارچه مروی به بازارچه اودلاجان و بازار بزرگ تهران خیلی نزدیکه. به زودی ویدیو این دوتا بازار رو هم انشالله توی کانال میذارم. دوستان، اگه علاقه‌مند به گردش در بازارهای سنتی ایران هستید، من لینک دوتاشون رو بالا میذارم، میتونید اونا رو هم ببینید. ممنون میشم مثل همیشه با لایک، کامنت و سابسکرایب من رو حمایت بکنید. عباس خبر راح هناك راح يجاوبك.
Thank